فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که در هر کجا که هستید سعی و تندرست باشید و بتونیم در راستای فهم دقیق‌تر و بهتر و جامع‌تر این دو مقوله دینی یعنی نیایش و ستایش توفیق الهی به دست بیاریم و وظیفه شرعی خودمون رو بهتر بدونیم. ما در برنامه‌های گذشته در ارتباط با نیایش، خاستگاه نیایش و ارتباط نیایش با پرستش یا عبادت صحبت‌هایی کردیم و در این برنامه می‌خوایم که خاستگاه و اساس و بنیاد و مبنای دعا رو و ذکر رو براتون بگیم. ستایش در زبان فارسی از مصدر ستودن یعنی مدح کردن و چیزی رو به درستی یاد کردن اخذ شده است و در عربی هم که معادل اون ذکر هست، در واقع بیاد آوردن یا یاد آور شدن یا در ذهن تداعی کردن رو میرسونه. ولی فقط بیاد داشتن و بیاد آوردن مجرد در هر زمینه‌ای برای انسان کارساز نیست. باید یاد آوردن و بیاد داشتن در خور اون پدیده و موجود باشه. در نتیجه اون چیزی که ما در فارسی میگیم ستایش در واقع یک نوع یاد آوری هست در خور اون موجودی که ما اون رو بیاد میاریم. قرآن کریم در سوره های متعددی از جمله سوره بقره، سوره اعراف و سوره اسراء برامون داستان ابتداء خلقت آدم رو آورده. در این داستان کوتاه نکته های بسیار مهم و ارزنده‌ای برامون وجود داره که این نکته ها به ما یاد آور میشه که چه نقاط ضعفی در نهاد ما وجود داره و از این نقاط ضعف چگونه بهره برداری میشه و ما چگونه بتونیم این نقاط ضعف رو جبران کنیم. آیات سوره طه برامون میگه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولقد عهدنا الی آدم. ما از آدم یا با آدم عهد و پیمانی رو کردیم. من قبل از این مخاطب ما هستیم ولی به ما یاد آور میشه عهد و پیمانی که از پدر ما آدم گرفته شد. فنسی ولم نجد له عزما. ولی این عهد و پیمان رو فراموش کرد. در نتیجه این فراموشی عزیمت و اراده او آنطور که شایسته و بایسته بود ظاهر نشد. عزم و اراده ای رو در او نیافتیم. داستان رو به دنباله این مختصر بیان میاره
که و اذ قلنا للملائکة اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ابا. این داستان آغاز شد از موقعی که ما آدم رو بعد از خلقت گفتیم به ملائکه و در ضمن ملائکه جن هم وجود داشت که بهشون گفتیم در قبال آدم سجده اطاعت و خدمت رو بکنید که فرشتگان امر الهی رو انجام دادن، ولی شیطان ابلیس از این امر ابا کرد، امتناع ورزید که این امر الهی رو عملی بکنه. بعد از این میگه فقلنا، به آدم گفتیم که یا آدم ان هذا عدو لك ولزوجك، این موجود یعنی ابلیس دشمن تو هست و دشمن همسرت هست، بشناس و فراموش نکن. بشناس و در ذهنت این شخصیت و این حقیقت رو از یاد نبر. فلا یخرجنکما من الجنة فتشقا، مواظب باش که شما رو از بهشت بیرون نکنن که به فلاکت خواهی رفت و به زندگیت مفلوج خواهد شد. ان لك الا تجوع فیها ولا تعرا، در اینجا برات امکاناتی مهیا هست که نه درش گرسنگی بر تو وارد میشه و نه هم عریان میشی، یعنی هم نیاز درونیت برآورده میشه، هم نیاز بیرونی، و هم عفت و حیثیتت حفظ میشه. و انک لا تظمأ فیها ولا تضحی، و نه هم در اینجا تشنگی رو خواهی دید و نه هم گرمی رو احساس خواهی کرد. ولی یعنی ما برای تو تمام امکانات مطابق با رفاه و آسایش تو رو فراهم کردیم. بحث‌های مفصلی وجود داره در این داستان که ما فقط میخوایم به یکی دو نکته‌ای بپردازیم که مرتبط هست با موضوع ما و اون ستایش هست یا ذکر هست. فوسوس الیه الشیطان، شیطان اومد وسوسه کرد براش. قال یا آدم، بهش گفت ای آدم، هل ادلک علی شجرة الخلد و ملک لا یبلی، آیا دوست نداری که من تو رو راهنمایی کنم به درختی که پایدار و جاویدان باشه یا برات جاویدانی رو ایجاد بکنه و پادشاهی که از بین نره؟ فاکلا منها، از این درخت اونها خوردن. یعنی درختی رو راهنمایی کرد که از اون تغذیه بکنن که با تغذیه اون درخت دو نیازی رو بهشون معرفی کرد که اون دو نیاز گفت که یک نیاز حاکمیت و بقای حکومت هست و اول خلود و جاویدانگی هست، هم جاویدان میمونید و هم سلطه و حاکمیتتون باقی خواهد موند. فاکلا منها، از اون خوردن. فبدت لهما سوآتهما و طفقا یخصفان علیهما من ورق الجنه، از این درخت تغذیه کردن. اون چی که به عنوان حیثیت و آبروشون بود ظاهر شد، یعنی کشف شد، عریان شد و شروع کردن از درخت جنت بهشت بر خود نهادن تا اینکه بپوشونن اون چه از ضعف و از عیب در اونها ظاهر شده.
و عصى آدم ربه فغوا. آدم نافرمانی پروردگار خودش کرد به خاطر اون چه که به انحراف کشیده شده بود. جزئیات این داستان، نوع درختی که خواستن بخورن گندم بود، غیر از اون بود یا خوردند، ورق این چه ورقی هست و این اوریان شدن چه نوع اوریانی هست، اینا همه اینها مواردی هست که جزو اموری هست از قرآن کریم مرتبط با غیب که جزئیات و کیفیات اونها رو پی بردن با تناسب تجربه عملی دنیای بشری امر ناممکنی است. ولی قرآن کریم در حدی که ما برامون مفید باشه برامون گفته و در همون حد ما اگر توقف کنیم کافی هست. بیش از اون داخل جزئیات رفتن لزومی برای فهم قرآن نداره. در این مجموعه آیات که من کل آیات رو نخوندم، از آیه 115 تا 121 فقط خوندم که ادامه آیات رو هم باز انشاءالله بهش خواهیم پرداخت در برنامه دیگه، برامون چند نکته رو یاد آور میشه. اولین نکته که یاد آور میشه یکی از مهمترین نکته های ضعف بشر هست، نسیان، فراموشی. ما در زندگی خودمون مکرر میشه که مطلبی رو میخوایم بیاد داشته باشیم ولی از ذهنمون میره. مکرر میشه که برای به خاطر سپردن سعی و تلاش مکرر میکنیم و مکرر میشه که به خاطر در نتیجه یک فراموشی بسیار مواجه با زیان و مشکلاتی بشیم. یک لحظه مطلبی رو فراموش میکنیم، از ذهنمون میره و همون لحظه دچار بزرگترین آسیب ها میتونیم بشیم. به همون صورت بحث غفلت هست. غافل شدن از موضوعی بر اساس انشغال ذهنی هست، یعنی ذهن انسان به چیزی دیگه مشغول میشه، از اون اولی نسبت به اولی غافل میشه. و نسیان و فراموشی پریدن از خاطره و از یاد هست. هر دوی اینها، چه غفلت و چه نسیان، هر دوی اینها ضعف انسانی به شمار میاد که رب ذوالجلال برای معالجه و برای جبران این ضعف بشری به ما آموخته که با ذکر و یاد آوردن و تذکر دادن این ضعف رو جبران کنیم. به دیگران تذکر بدیم، فذکر ان الذکر تنفع المؤمنین، و خودمون ذکر رو فراموش نکنیم. واذکر اسم ربک فصلی و ذکر اسم ربه اذکر ربک. این واژه ها تذکر، اذکروا، ذکر الله کثیرا و ذکر کثیر در قرآن کریم با کثرت با صیغه های مختلف میاد و همه اینها میخواد این نکته و این خلأ درونی انسان رو جبران بکنه. و در این میان در مقابل اون نکته دومی که وجود داره این هست که دشمن دائم و ثابت انسان که شیطان هست از این ضعف انسانی سوء استفاده میکنه و با انشغال او به غیر موجب میشه که این خلأ با چیز یا با پدیده نادرست و بیجا پر بشه. ذکر الهی
حقایقی رو برای ما در ذهن دائم و ثابت نگه می‌داره که با این حقایق زندگی ما اساس و پایه صحیح و سالم رو به خودش میتونه بگیره. خیلی ها بر این باور هستن که ذکر الهی یه ذکر مجردی هست که فقط بگیم الله و ذکر کلمه الله رو مکرر بگیم، انجام وظیفه کردیم و این خلأ رو جبران کردیم. و برخی ها هم فکر میکنن که ما فقط از بزرگی الله بگیم، ذکر الله در واقع انجام شده است. اونچه که قرآن کریم برامون میگه خیلی جامعتر و خیلی وسیعتر و پهنه گسترده تری داره در بحث ذکر. ذکر الهی در واقع ذکری هست که مرتبط هست با حاکمیت و پادشاهی الله متعال بر جهان آفرینش، مرتبط هست با امر و نهی الهی و مدیریت الله متعال بر جهان آفرینش، مرتبط هست با مراقبت و نظارت دائم و ثابت الله متعال بر جهان آفرینش، مرتبط هست با یکتا بودن در این مدیریت و در این اداره شامل و جامع این جهان. و ذکر الهی مرتبط هست با کمال صفات و کمال افعال الهی در جهان آفرینش. با ذکر الهی تصور ما، ذهن ما در ارتباط با تمام این مفاهیم همیشه پایدار میمونه و مهمترین نکته‌ای که در ذکر الهی مهم هست عقوبت الهی و انتها و عاقبت اعمال و رفتارمون هست. امیدوارم که بتونیم با ذکر الهی هم عقل و خرد خودمون رو روشن نگه داریم و هم قلب‌های خودمون رو زنده نگه داریم. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.